حکایت ما شیعیان کاری که با آقای اللهیاری داریم میکنیم مثل اینه که در یک جنگ یک نفر رفته در خط مقدم داره میجنگه با دشمنان. ما اونو رها کردیم، ایستادیم فقط داریم نگاه میکنیم، بهش کمک نمیکنیم. این نهایت به نظر من، عذرخواهی میکنم، بی‌انصافیه که یک نفر شیعه داره میره با مخالفی میجنگه، تمام ما شیعیان رو سربلند کرده، ولی ما اصلا بهش کمک نمیکنیم. بعضی از شیعیان اصلا کمک نمیکنن، با اینکه میلیاردرن، با اینکه ماشین شاسی بلند سوار میشن. هر کسی که گوشی لمسی داره در ماه $1 میتونه کمک کنه، نمیتونه. این همه در کتب معتبر شیعه در لزوم کمک به یک شیعه یا مؤمن که درخواست کمک میکنه حدیث داریم که مثلا اگر یک مؤمنی درخواست کمک کرد و تو تمام هم و غم تو در رفع حاجت اون انجام ندادی، خائنی، خیانت کردی، یا جای خیلی شدیدتر که قابل جبران نیست. حالا شما نگاه کنید، آقای اللهیاری بارها از ما کمک خواست و در بهترین راه هم داره خرج میشه. یعنی شما دارین پولتون میدین دست امام عصر جلاله تعالی فرجه الشریف. وهابی‌ها چقدر شبکه‌هاشون رو کمک میکنن، چقدر شبکه‌هاشون به بهترین وجه داره ارائه میشه، ولی ما شیعه ایم، ما که دینمون بر حقه، یک شبکه رو نمیتونیم به حمایت کنیم اونجور که آقای اللهیاری این همه مشکلات جلوی پاش هست. یعنی همه کارها رو باید خودش انجام بده. اون روزی که ماهواره داشته زیرنویس رو خودش می‌نوشت، الان کامپیوترش خراب بشه باید خودش تعمیر کنه. کارمند داره. آیا این شبکه نباید به زبان‌های مختلف برنامه داشته باشه، مثلا زبان چینی؟ خب این نهایت، یعنی یک همکار داره، اون چایی که داره میخوره خودش باید درست کنه. این نهایت به نظر من بی‌انصافیه. شما یک لحظه فکر کنین، این کمکی داره میکنی به آقای اللهیاری، داره به خودت کمک میکنی. شما یک درهم به امام عصر جلاله تعالی فرجه الشریف بدی، طبق حدیث معادل 1000 یا میلیون درهم هستش که جای دیگه خرج کنی. بهترین کار هم در دین یکی زیارت حضرت سید الشهدا علیه السلام، یکی نشر علوم اهل بیت علیهم السلام. الان شما مالت رو خرج نشر علوم اهل بیت علیهم السلام داری میکنی دیگه. یعنی شما نگاه کنین، دارین ظهور رو جلوتر میندازید با این کاره. چرا؟ چون آقای اللهیاری با حرفاش داره سنی شیعه میکنه و فرقای مختلف دیگه رو شیعه میکنه. اینها دعا میکنن برای ظهور نزدیکتر میشه، داره دنیا با ظهور بهشت میشه، کره زمین بهشت میشه، این همه گمراهی‌ها حل میشه، گرسنه‌ها و اسیرها و بیمارها مشکلاتشون حل میشه. بهترین کار در روی کره زمین اینه.